شما با نصب پلاگین گودبای گرین اسکرین میتونید در پریمیر و افتر افکت بک‌گراند سوژه‌تون رو بدون نیاز به کروماکی حذف کنید. بعد نصب این پلاگین در بخش ویدیو افکت ها و بلیس پلاگینز گودبای گرین اسکرین اضافه میشه. اما برای حذف پس زمینه این پلاگین به ما چند تا آیتم میده. ولی چون من فعلا میخوام بک‌گراند سوژه‌مو بردارم، گزینه کینگ مود به اتوماسک یا ماسک خودکار تغییر میدم. همونطور که میبینید الان در بخشی از تصویرمون مخصوصا لبه‌های تصویر مشکل ایجاد شده. خب اما برای رفع این مشکل گزینه اتوماسک مود رو به هیومن تغییر میدم تا با این کار به پلاگین بگم که میخوام تشخیص خودکار رو برای انسان انجام بدم. حالا همونطور که میبینید وضعیت لبه‌های تصویرمون بهتر شده. اینجا من از قبل یک کالر مت سفید ساختم که اونو توی بک‌گراند قرار میدم. شما میتونید از این روش برای اضافه کردن متن توی بک‌گراند سوژه‌تون هم استفاده کنید. آیتم دیگه‌ای که این پلاگین در اختیار ما میذاره حذف یک رنگ مشخصه. خب برای انتخاب یک رنگ کافی از گزینه کالر استفاده کنید و با استفاده از قطره چکون رنگ مورد نظرتون رو انتخاب کنید. همونطور که میبینید پلاگین خیلی سریع رنگ مورد نظرتون رو تشخیص میده و اونو حذف میکنه.